أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمدلله که ما و شما از کتاب تعلیم زبان عربی 42 درس گرفتیم و بنده حالا میخواهم درس 43 را به سمع شما برادران و خواهران تقدیم و پیشنهاد بگردانم. صاحب کتاب میگوید الدرس الثالث والاربعون، یعنی درس 43. درس 43 به مثل درس های گذشته چند از کلمه های نو برای حفظ کردن دارد که این کلمه ها باید حفظ کرده شوند با تمام نازکی هایشان. این کلمه ها عبارت است از اینه که صاحب کتاب میگوید قطارون. قطارون یعنی قطار، یعنی پاییز. قطار به تاجیکی به فارسی قطار می شود، یا می توانیم بگیم پاییز، اما پاییز این روسی است. بعد از این می گوید قطورون. قطورون یعنی قطارها، یعنی پاییزها، جمع قطار. بعد از این می گوید حقیبتون. حقیبتون یعنی سنکه، حقیبه چمدان. جمعش می شود حقائب، سنکه ها، چمدان ها، جمع صیغه منتهی الجموع که آخرش تنوین را قبول نمی کند. بعد از این می گوید دمیتون. دمیتون یعنی لفتک یا کودک ها، دخترچه ها که از چوب و از یگان متریال می بافند یا می سازند برای خود را لفتکچه برای بازی کردن، اون را می گویند. یا امروز در بازارها برآمدگی است که به شکل کودکانه، پسرانه و دخترانه بازیچه‌هایی که هستند، لفتک، اون را عرب ها دمیتون می گویند، یعنی لفتک. جمعش می شود دومن، یعنی لفتک ها. دومن یعنی لفتک ها. بعد از این می گوید تفاحون. تفاحون یعنی سیب. تفاحون سیب. بعد از این می گوید کمثرا. کمثرا یعنی ناک. کمثرا ناک. بعد از این می گوید خوخون. خوخون یعنی شفتالو. خوخون شفتالو. بعد از این می آورد عنبون. عنبون یعنی انگور. عنبون یعنی انگور. بعد از این می گوید نخلون. نخلون یعنی خرما. نخلون یعنی خرما. این مفرد است. جمعش می شود نخیلون، یعنی خرماها. نخیلون یعنی خرماها. بعد از این میگوید خیمتون. خیمتون خیمه، کپه. خیمه از پلتکه که در ادیر ساخته می شود برای 10 مرده ها، اون را میگویند خیمه. بعد از این میگوید خیامون. خیامون یعنی خیمه ها، جمع خیمه. خیامون یعنی خیمه ها. بعد از این میگوید سفرون. سفرون سفر یعنی سفر کردن، به سفر برآمدن. سفرون سفر. جمعش می شود اسفارون، یعنی سفرها. اسفارون یعنی سفرها. بعد از این میگوید ثوبون. ثوبون یعنی لباس. ثوبون لباس، پوشاک. ثوبون لباس یا پوشاک. بعد از این میگوید اثوابون. اثوابون جمع ثوبون هست، یعنی لباس ها، پوشاک ها. ثیابون. ثیابون همچنین جمع ثوبون است.
ثیابون همچنین می شود لباس ها، پوشاک ها. اما بین این دو جمع فرقیت چون چی هستند؟ ثوبون یک لباس، یک پوشاک. اثوابون یا ثیابون می شود جمع. بین اینها فرقیت در چی است؟ فرقیت در اینها همین است که اثوابون جمع تکسیر است، ثیابون جمع تکسیر است. در جمع تکسیر بودنشون نگم فرقیت نیست. اما اثوابون را جمع تکسیر برای قلت میگویند. این را جمع قلت میگویند. جمع قلت از 3 تا 10 را میگویند بر وزن افعالون. افعالون، اثوابون بر وزن افعالون هست. این جمع قلت هست، جمع قلت. اما ثیابون چی؟ این ثیابون جمع کثرتش میگویند. جمع کثرت یعنی که از 3 تا 1000 و میلیون و تا چند ربر از 3 بالا را جمع کثرت میگویند، اگر که هزارها و صدها و میلیون ها برود. اما از 3 فقط تا 10 ربر برود، این را جمع قلتش میگویند در زبان عربی. پس اثواب جمع قلت است، ثیابون جمع کثرت است، لیکن هر دوش جمع تکسیر هستند. بعد از این میگوید ثیاب المدرستی، یعنی لباس های مدرسه. ثیاب المدرستی، پوشاک های مدرسه. ثیاب مضاف، المدرستی مضاف الیه. بعد از این میگوید مشمشون. مشمشون یعنی زردالو. مشمشون زردالو. بعد از این میگوید کراستون. کراستون یعنی دفتر. کراستون دفتر. جمعش میشود کراساتون، جمع مؤنث سالم. کراساتون یعنی دفترها. بعد از این میگوید صاحبون. صاحبون یعنی رفیق، دوست، همنشین. صاحبون رفیق و دوست و همنشین. بعد از این میگوید اصحابون. اصحابون جمع صاحبون هست. اصحابون یعنی رفیقها، دوستها. رفیقها و دوستها، همنشینها. بعد از این میگوید بعد سنتین، یعنی بعد از 1 سال. بعد سنتین، بعد از 1 سال. بعدم منصوب است به خاطر ظرف بودن و مضاف است. سنتین مضاف الیه است. بعد از این میگوید تناول الطعام، یعنی تناول کرد طعام را، خوراک را، یعنی خورد خوراک را. تناول فعل ماضی است از باب تباعد، از باب 14. تباعد یتباعد تباعدن بود مصدرش. این تناول یتناول تناولا مصدرش می شود. تناول یعنی خورد، یتناول یعنی می خورد، تناولا یعنی خوردن. و فعل امرش می شود تناول. تناول یعنی تناول بکن، بخور. الطعام، طعام را، خوراک را. تناول فعل ماضی است، فاعل و ضمیر مستتر هو است. الطعام مفعول به تناوله است. بعد از این میگوید بابا. بابا این کلمه عربی نیست، این کلمه روسی است یا غیر عربی است و بابا به معنای پدر. اما پدر در زبان عربی ابون می شود، نه بابا. این صاحب کتابی که در درس‌های گذاشتم قید کردیم که داغستانی که هست، این بابا را شاید از همون کلمه روسی پاپا میگن، چی میگن، از همون شاید گرفته بابا گفتگی است. و بابا در زبان عربی در لغت‌های عرب به معنای کلان مسیحی ها استفاده برده می شود. رئیسی بگیم، خطیب و یا که مفتی و یا که نمیدونم اون سرلشکری یا که پیشوای مسیحی ها را بابا میگویند. بابا در زبان عربی به اون هست، اما در این کتاب به معنای پدر آورده است. این بابا از این اسم میگیم عربی نیست. بعد از این میگوید حول. حول یعنی اطرافی، در گردی. مثلا حول البیتی، اطراف خانه. حول المدرسه، اطراف مدرسه، اطراف مکتب.
بعد از این میگوید ما یزالو. ما یزالو این از فعلهای استمرار میگویند. از فعلهای استمرار یعنی همیشه یا تا به حال ترجمه کرده می شود. این ما یزال از اخوات کانه است. در گذشته گفته بودیم که کانه 13 تا خواهر دارد یا همگی 13 تا هستند و این ما یزال یکی از همون 13 گانه ها هستند، یعنی که از خواهرهای کانه است، از افعال ناقصه است. اما این به شرط عمل میکند پیش خودش ما نافیه یا لا نافیه بیاید پس آن عمل میکند، به مثل ما یزالو، لا یزالو. اما یزالو تنها باشد اگر از اخوات کانه نمی باشد، یا لم یزال، لم یزل، بعد پیش خودش نفی بیاید بعد عمل میکند. بعد از این میگوید ما یزالو صغیرا. ما یزالو صغیرا یعنی همیشه خرد است، همیشه خرد است، یا میتونیم بگیم تا به حال خرد است، همیشه خرد است، زیرا که از افعال استمرار است، یعنی بر دوام خرد است. پس ما یزالو این به مثل کانه اسم و خبر میگیرد. اسمش ضمیر مستتر هو است در محل رفع. صغیرا ببینید در محل نصب یا صغیرا منصوب است. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه خبر یزالو است. پس میگید ما نافیه، یزالو فعل مضارع مرفوع علامت رفع الضمه الظاهره من افعال ناقصه، اسمها ضمیر مستتر هو، صغیرا خبر ما یزالو، خبر ما یزالو منصوب علامت نصب الفتحه الظاهره. پس این اعرابش به این طریق می شود. پس از این میگه قابله. قابله یعنی ملاقات کرد، واخورد. قابله از باب از 22 باب صرفی از باب نهم است، یعنی از باب قاتله است. قابله یقابل مقابلتن مصدرش می شود. قابله یعنی واخورد، یقابل یعنی وا می خورد، مقابلتن یعنی وا خوردن مصدرش. پس این از بابهای غیر ثلاثی مجرد که است، از این حساب فعل مضارع و فعل مصدرش رو نمیارد. فعل مضارع و مصدرش رو از این حساب نمیارد. فعل امر میشه قابل یعنی وا بخور، قابل یعنی وا بخور. بعد از این میگوید سلم علی. سلم علی یعنی سلام داد بر. سلم علی یعنی سلام داد بر. مثلا سلم علی الاستاذی، سلام داد بر استاذ. یا میشه بگیم سلم علی الاستاذی، استاذ را سلام گفت. علی را ترجمه نمی کنیم، علی به معنای حرف تعدیه می شود. استاذ در محل نصب لفظا مجرور محلا منصوب مفعول به سلمه می شود. سلم علی الاستاذ یعنی سلام گفت بر استاذ، یا سلام گفت استاذ را، سلام داد استاذ را. علی را اگر ترجمه نکنیم، لیکن اگر علی را ترجمه کنیم میگیم سلام گفت سلام داد بر استاذ، سلام داد بر استاذ. بعد از این میگد بین. بین یعنی در بینی، بین تاجیکی ما و شما بین میگیم. بعد از این میگد بیننا یعنی بین ما. بین نا ضمیر متصل جمعی متکلم، در بیننا بین ما. دقت دادید؟ بیننا یعنی بین ما. بعد از این میگد نصابه. نصابه یعنی راست کرد. نصابه راست کرد. مثلا نصابه الخیمه، راست کرد کپه را، راست کرد خیمه را. نصابه فعل ماضی است. فعل مضارعش چی میشود؟ میشود ینصیبو. صاد رو میگد کسره بکن در فعل مضارع. نصابه ینصیبو. ینصیبو یعنی راست میکند. فعل امرش چی میشود؟ فعل امر میشود انصب یعنی راست بکن. پس نصبون یعنی راست کردن. نصبون راست کردن. پس نصب ینصبو، نصب ینصبو از بابهای ثلاثی مجرد است، از دویم باب است، از باب ضرب یضربو است، از باب ضرب یضربو. بعد از این میگه
نصب الخیمه، یعنی راست کرد خیمه رو، یعنی راست کرد. شاید ترجمه در اون قدر معلوم نباشد، یعنی راست کرد چی را؟ از این حساب مثال بعدش آورد که راست کردن خیمه، یعنی که پلتکه را میگیرن راست میکنن و با اون پایه هایش این رو میگن نصب کردن، یعنی که راست کردن، یا میشه بگیم ساختن. نصب الخیمه یعنی که ساخت خیمه رو یا راست کرد خیمه رو. بعد از این میگوید حانه. حانه یعنی نزدیک شد. حانه نزدیک شد. فعل مضارعش میشود یحینو. این یا دلالت میکند که این الفی که اصلش یا بود، حانه در اصل حینه بود. حانه در اصل چی بود؟ حینه بود. این طریق بود. چیکارش کردیم؟ یای متحرک مقابل مفتوح رو قلب به الف کردیم، شد حانه شد، یعنی که نزدیک شد. اکنون حینه را ما وقت فعل مضارع میکنیم چی میگیم؟ یحیینو. یحیی. یا را کسره بته میگه، زیرا که یا دلالت میکند که یا را کسره بته. یحیی. یحیی. یحیینو. کسره بر یا ثقیل، کسره با ماقبلش حرف حی که ساکن است با ماقبل میته میشه یحینو. دقت دادید؟ فعل مضارعش میشه است یحینو. یحینو. حانه نزدیک شد. یحینو نزدیک میشود. فعل مضارع حانه یحینو. پس فعل امرش میشود حین، یعنی نزدیک شو. نزدیک شو. حینونتون این مصدر است، یعنی نزدیک شدن. حینونتون این مصدر است به معنای نزدیک شدن. اکنون حان یحینو به مثل باع یبیعو هست. حان یحینو از باب ضرب یضربو است، اما این اجوف یایی است. حان چطور گفتیم؟ حینه بود به مثل ضرب. یحینو در اصل یحینو بود به مثل یضربو. پس از دویم بابی ثلاثی مجرد است، از فعلهای اجوفی، از ناقص است، یعنی از فعلهای معتل است، از اجوفی یایی. بعد از این میگوید حان وقت الصلاة، یعنی نزدیک شد وقت نماز. حان فعل ماضی، وقت فاعل حانه، وقت مضاف، الصلاة مضاف الیه. حان وقت الصلاة یعنی نزدیک شد وقت نماز. بعد از این میگوید کبوره. کبوره یعنی کلان شد، بزرگ شد. کبوره کلان شد. فعل مضارعش میشود یک برو. میگوید این بیره دمه که هست بگذار به حال خودش. این واو دلالت میکنه این ب باید دمه باشد در فعل مضارع همچنین. کبوره یک برو. کبوره بزرگ شد، یک برو بزرگ میشود. فعل امرش چی میشود؟ میشود اکبر، یعنی بزرگ بشو. اکبر یعنی بزرگ بشو. پس مصدرش میشود کبرون، بزرگ شدن، کلان شدن. اکنون کبوره یک برو از بابهای ثلاثی مجرد است. از باب چند است؟ از باب حسن یحسنو است، یعنی از باب پنجم است. از باب شرفه یشرفو یا کرمه یکرمو، از باب پنجم است که عین بابش در فعل ماضی هم و در فعل مضارع هم دمه هست. کبوره به مثل کرمه، یک برو به مثل یک رومو. دقت دارید؟ از باب پنجمی ثلاثی مجرد هست. پس این هست کلمه های نوی درس 43. با همین کلمه های نوی درس 43 با آخر رسید. میگذاریم به حوار و گفتگوی درس 44. صاحب کتاب در این گفتگو میگوید، می نویسد که خرج المعلم مع تلامذه الى البستان، یعنی برآمد معلم همراه شاگردانش به سوی باغ، به سوی بستان برآمد. معلم فاعل خرج است. پس میگوید
فی البستان خوخ و تین و تمر و عنب و تفاح و مشمش و کمثرا. یعنی که در باغ خوخون هست، یعنی شفتالو است، و تینون انجیر است، و تمرون خرما است، و عنب انگور است، و تفاح سیب است، و مشمشون زردالو است، و کمثرا ناک است. فی البستان جار و مجرور مطالبه کائنون خبر مقدم، خوخون مبتدای مؤخر، واو در اینجا دیگر تا با آخر هم واو ها واوهای عاطفه هستند. بعد از این میگوید نصبوا خیمة بین النخیل و جلسوا فیها ولما حان وقت الصلاة قاموا فصلوا و بعد الصلاة جلسوا للغداء فتناولوا الغداء ثم قرأوا دروسهم. میگوید که نصبوا خیمة، راست کردن خیمه را، کپه را، بین النخیل، در بین خرماها، و جلسوا فیها، و نشستن در داخل همون خیمه ها، ضمیر از برمیگرد به خیمه، و نشستن در داخل خیمه، در داخل کپه. ولما حان وقت الصلاة، لما در اینجا به معنای وقت، از اینکه حان فعل ماضی است. درس گذشته گفتیم که بعد لما اگر فعل ماضی بیاید به معنای وقت. ولما حان وقت الصلاة، و میگد وقتی که نزدیک شد وقت نماز. ولما یعنی حینما، وقتی که نزدیک شد وقت نماز، قاموا، خستن همه یک جا، فصلوا، پس نماز گذاشتن همه کسا، و بعد الصلاة، و بعد از نماز، جلسوا، نشستن یک جا، للغداء، برای خوردن صبحانه. فتناولوا الغداء، پس خوردند، تناول کردند خوراک صبحانه را. ثم قرأوا دروسهم، پس خواندند درسهایشان را. پس نصب فعل ماضی است، واو در محل رفع فاعل نصب است، خیمتن مفعول به نصب است، بین الظرف است، مضاف نخیل مضاف الیه، و جلسوا، واو عاطفه شم بگیم می شود، واو عاطفه است، جمله را در جمله عطف کرده است. جلسوا، جلسه فعل ماضی، این واو در محل رفع فاعل جلسه، فیها جار و مجرور، ولما حان فعل ماضی، وقت فاعل حان، وقت مضاف، صلاة مضاف الیه، قاموا فعل فاعل، قام فعل ماضی، واو در محل رفع فاعل قامه، فصلوا، صلوا در اینجا فعل فاعل است، همچنین صلا فعل ماضی و واو در محل رفع فاعل. این صلوا در اصل چی بود؟ صلوو بود. و همین صلا صلیا، صلا صلیا، صلیو بود، صلوو نه، صلیو، به این طریق بود، صلیو، یعنی که ببینید صلیو بود. پس زیرا که ما در بالا گفتیم در یا درس گذشته بود، صلا صلیا، صلیو می شود. به مثل چی؟ به مثل فرح، فرحا، فرحو، حو انمین یا است، باید دمه داشته باشد. اما چیکارش کردیم؟ در اینجا صلیو بود، یای متحرک، یا را بینید حرکت دارد، نه یای متحرک ما قبلش مفتوح، لام را بینید فتحه دارد. یای متحرک ما قبل مفتوح را قلب الیفش کردن، پس چی شد؟ شد صلاو. دقت دادید؟ فصلاو، التقای ساکنین شد. ببینید التقای ساکنین بین چی؟ بین الیف و واو، الیف لام باب، واوی ضمیر، التقای ساکنین شد. وقتی که التقای ساکنین شد، به سبب التقای ساکنین حل التقای ساکنین حذف است یا حرکت دادن. در جای حرکت دادن نمی شود، الیف حرکت قبول نمی کند، پس حذف است. باید چی را حذف کنیم؟ لام را حذف کنیم، یعنی لام باب را، الیف را، یا که واو را حذف کنیم. میگه که واو الضمیر است، ضمیر است، الضمیر لا تصف ولا تبدل عن احوالها، ضمیر حذف کردن نمی شود، ممکن نیست ضمیر حذف کنیم. پس میگیم لام باب را حذف میکنیم، میشه فصلوا. دقت دادید؟ اصل این اعلال در این وجود دارد. پس صلوا، صلا فعل ماضی است، واو در محل رفع فاعل صلا است. و بعد از صلاتی، و بعد از نماز، جلسو فعل فاعل، جلسه فعل ماضی، واو در محل رفع فاعل، الغداء فتناولو
تناول تناول کردن فعل ماضی واو در محل رفع فاعلش فعل فاعل. الغداء مفعول به تناول غداء مفعول به تناول. ثم قرأوا پس خواندن قرأ فعل ماضی واو در محل رفع فاعلش. دروسا مفعول به است از این حساب چیش میخونیم منصوبش میخونیم. دروسا هم دروسا مضاف هم در محل جر مضاف الیه. اکنون بعد از این میگوید عاد ابونا من سفره فجلسنا حوله ففتح الحقيبة وقدم إلينا هدايا وقال هذا قطار لك يا وليد وهذه دمية لك يا هند وهذا فرس خشبي لك يا فريد. دقت دادید میگوید که عاد ابونا عاد یعود برگشتن بازگشتن عاد یعنی بازگشت ابونا پدر ما من سفره از سفرش فجلسنا حوله پس نشستیم ما میگوید در اطرافش در گردش ففتح الحقیبة پس کشاد میگد سونکه را چمدان را و قدم الینا هدایا و پیشنهاد کرد یا داد ما را الینا الا را اگر حرف تعدیه بگیریم اگر پس میگن داد ما را یا تقدیم کرد به سوی ما. اگر که الا را حرف جاره غیر تعدیه بگیم پس میگن تقدیم کرد برای ما. اما برای تعدیه باشد میشود که داد ما را هدایا هدیه ها داد ما را هدیه ها. و قال و گفت هذا قطار لک یا ولید این قطار یعنی این پاییز از تو است ای ولید. و هذه دمیة لک یا هند و این لفتک بازیچه کودکانه به شکل آدم از تو است ای هند. و هذا فرس خشبی لک یا فرید و این اسبی چوبین از تو است ای فرید. دقت دادید عاده فعل ماضی ابو فاعل عاده مرفوع علامت رفع الواو نیابة عن الضمة لأنه من الأسماء الخمسة. ابو مضاف نا مضاف إليه من سفره فجلسنا فعل فاعل جلس فعل ماضی نا در محل رفع فاعل جلسه حوله این ظرف است حوله حرف ظرف است حوله مضاف و در محل جر مضاف الیه. ففتح فعل ماضی فاعل ضمیر مستتر هو برمیگرده به ابو برمیگرده به اب و پدر. ففتح یعنی کشاد ابونا پس کشاد پدر ما الحقیبة مفعول به فتح حقیبة و قدم الینا هدایا و تقدیم کرد به سوی ما هدیه ها را. قدم فعل ماضی الینا جار و مجرور متعلق به قدم هدایا پس هدایا مفعول به قدمه می شود یعنی تقدیم کرد برای ما هدیه ها را تقدیم کرد برای ما هدیه ها را. و قال و گفت فاعلش ضمیر مستتر هو برمیگرده به ابونا و قال ابونا یعنی گفت پدر ما هذا قطار لک یا ولید این پاییز این قطار از تو است ای ولید. هذا مبتدا قطارون خبر لک یا ولید لک جار و مجرور یا حرف ندا ولید اسم مفرد که است مبنی علی الضم فی محل نصب. و هذه دمیة لک یا هند اینا به مثل هذا قطار لک یا ولید در اعراب یک هستند. و هذا فرس خشبی لک یا فرید هذا مبتدا فرسون خبر خشبی صفت فرس اسب چطوری اسب چطور اسب اسب چوبین. اکنون بعد از این میگوید فقلنا له پس ما گفتیم برای وی گفتیم وی نه گفتیم پدرم را اکر شکرا لک یا بابا تشکر برای تو ای پدر الله یرعاک الله حفظت کند. بینید قلنا فعل فاعل است فقلنا پس گفتیم ما فعل فاعل شکرا لک یا بابا تشکر برای تو ای بابا. شکرا مفعول به برای فعل مفعول مطلق برای فعل محذوف است. اشکرک شکرا تشکر بگویم تو را تشکر گفتنه میشود شکرا مفعول مطلق برای فعل محذوف. یا بابا
الله یرعاک، الله حفظ کند تو را، الله نگه بدارد تو را. بعد از این میگوید قال عمر لامه انا البس ثياب المدرسة وآخذ الكراسة وأذهب إلى المدرسة فقالت أملوا إلى المدرسة. تو اینجا گپ خلاص شد. پس میگوید فقال عمر لامه، قال عمر لامه یعنی گفت عمر مادرش را، یا گفت عمر برای مادرش. قال فعل ماضی، عمر فاعل قال. گفت عمر مادرش را انا البس ثياب المدرسه، یعنی من می پوشم لباس های مدرسه را. انا البس، من می پوشم ثياب المدرسه، لباس های مدرسه را. و آخذ الكراسه، و می گیرم من دفتر را. و اذهب الى المدرسه، و می روم به سوی مدرسه. دقت دادید؟ انا مبتدا، البسو جمله فعلی در محل رفع خبر انا. البسو را فاعل ضمیر مستتر تقدیر انا است در تحتش. ثياب مفعول به البسو است، ثياب مضاف، المدرسه مضاف الیه. و آخذ در اصل چی بود؟ در اصل اخذ بود، دو همزه، همزه دویم ساکن، همزه یکم متحرک. همزه دویم رو قلب به موافق حرکت همزه یکم کردن شد آ. پس میگیم آخذو، میگیرم من. فعل ماضی، فعل مضارع ضمیرش فاعلش ضمیر مستتر انا، آخذو انا، میگیرم من. الکراسه مفعول به آخذو. و اذهب، و میروم من. اذهب فعل مضارع همچنین فاعلش چی است؟ ضمیر مستتر تقدیر انا، اذهب انا، میروم من. الى المدرسه، بسوی مدرسه. بعد از این میگوید فقالت عملو، پس گفت عمل. عمل نام زن است. فقالت از کجا فهمیدیم نام زن است؟ از قالت. ته را ببینید، ته مؤنث است، پس معلوم شد که فاعل قالت زن هست. پس عملو فاعل قالت است. عملو زن که هست در فعل این علامت تانیث رو همراه کردن. فقالت عمل، عملو همچنین غیر منصرف است، چطور که عمرو هم غیر منصرف است. ببینید تنوین رو قبول نکرد. عملو همچنین غیر منصرف است، تنوین رو قبول نمی کند. بعد از این میگوید انا کبرت یا امی و عندي ثوب جدید و عندي کراسة جدیدة و احب ان اذهب مع عمر الى المدرسة و احب ان ادرس في المدرسة. فضحك عمر وقال انت ما تزالين صغيرة. وقالت الام تذهبين بعد سنة یا بنتی. دقت دادید؟ میگه که انا کبرتو، یعنی من کلان شدم، من بزرگ شدم. یا امی، ای مادرم. و عندي ثوب جدید، من دارم میگوید لباس نو. و عندي کراسة جدیدة، و دارم من دفتری نو. و احب ان اذهب مع عمر الى المدرسة، و دوست می‌دارم این که بروم همراه عمر به سوی مدرسه، به سوی مکتب. و احب ان ادرس فی المدرسة، و دوست می‌دارم این که بخوانم در مدرسه، در مکتب. و دوست می‌دارم این که بخوانم در مکتب. فضحک عمر، پس میگه عمر خندید. و قال، و گفت انت ما تزالین صغیرة، یعنی تو تا به حال خرد هستی، تو تا به حال خرد هستی. و قالت الام، و گفت مادر، و گفت مادر تذهبین بعد سنة یا بنتی، میروی تو بعد از یک سال ای دخترم. یا بنتی، ای دخترم. اکنون دقت، انا مبتدا، کبرتو در محل جمله فعلی در محل رفع خبر انا. کبرتو فعل فاعل یا امی. و عندي واو عاطفه، عطف جمله بر جمله. عندي
جار مجرور یا عندی میگم ظرف مضاف مضاف الیه متعلقش خبر مقدم ثوبون مبتدا مؤخر جدیدون صفت ثوب و عندی همچنین کراستون جدیدتون نعت منعوت چطوری که در عندی ثوبون جدید گفتن اعراب حالش یخیل است و احب و دوست میدارم فاعلش ضمیر مستتر تقدیر انا ان اذهب ان ناصبه مصدریه اذهب فعل مضارع منصوب به ان اذهبو بود ان درآمد اذهبش کرد ان اذهب مع عمر ان اذهب به تعویل مصدر مفعول به احب یعنی احب ذهاب مع عمر احب الذهاب دوست میدارم رفتن را با تعویل مصدر مفعول به احب است احب فعل متعدی است مع عمر مع ظرف است برای خاطر منصوب است مع مضاف عمر مضاف الیه مجرور و علامت جر الفتح نیابتا عن الکسرة چرا زیرا که عمر غیر منصرف است غیر منصرف گفتیم تنوین رو قبول نمیکند و کسره رو هم قبول نمیکند مگر به شرطی که الف لام داشته باشد یا مضاف شود بعد قبول میکند بعد از این میگه الی المدرسه به سوی مدرسه و احب و دوست میدارم فاعلش چی است ضمیر مستتر تقدیر انا ان ادرسه با تعویل مصدر میشود مفعول به احب فی المدرسه فضحك عمر ضحك فعل ماضی عمر فاعل ضحك و قال فاعل ضمیر تقدیر هو برمیگرد به عمر و عمر گفت انت مبتدا ما تزالین صغیرتا ما نافیه تزالین از اخوات کانه از افعال ناقصه تزال فعل مضارع یا این یا که میبینید تزالین لی این یا در محل رفع اسم تزالو می شود یا مؤنثه مخاطبه فی محل رفع میگوید فی محل رفع اسم تزالی و نون عوض عن تنوین و نون چی است نون عوض عن رفع است نون عوض عن رفع است یعنی مرفوع است علامت رفع ثبوت نون است صغیرتن خبر تزالینه است تزالینه چطوره که به مثل کانه را گفته بودیم اسم و خبر میگیرد پس صغیرتن از اخوات از خواهرهای کانه که است از این حساب این صغیرتن خبرش میشود و قالت الام قال فعل ماضی الام فاعل قالت تذهبین میروید تو تذهبین فعل فاعل است تذهب تا بره میشود فعل مضارع و یا در محل رفع چی است فاعل تذهب است و نون چی است و نون عوض عن رفع است یعنی که ثبوت نون علامت رفع فعل مضارع است بعد سنتین ظرف است یا بنتی ای دخترم منادا حرف ندا و منادا بعد سنتین و بعد سنتین یعنی دو تنوین قطعی بعد مضاف سنتین مضاف الیه سنتین غیر منصرف نیست تنوین رو قبول میکند و کسره رو هم قبول میکند زو میگیم بعد سنتین اکنون بعد از این میگه ذهب عمر الى المدرسه و قابل اصحابه و سلم علیهم و سلموا علیه یعنی که رفت عمر به سوی مکتب و واخورد رفیقهایش را ملاقات کرد رفیقهایش را و سلم علیهم و سلام داد بر وی سلم علیهم یعنی سلام داد بر وی ها و سلموا علیه و سلام دادن بر وی دقت دادید ذهب فعل ماضی عمر فاعل ذهب الى المدرسه جار و مجرور و قابل واو عاطفه عطف جمله بر جمله قابل فعل ماضی فاعلش چی است فاعل ضمیر مستتر تقدیر هو برمیگرده به عمر اصحاب مفعول به قابله اصحاب مضاف هم مضاف الیه و سلم فعل ماضی فاعلش چی است فاعلش ضمیر مستتر تقدیر هو برمیگرده به عمر علیهم جار و مجرور و سلموا علیهم هم ضمیر برمیگرده به اصحاب این هم برمیگرده به اصحاب و سلم علیهم یعنی علی اصحابه یعنی بر رفیقهایش بر جورهایش سلام داد و سلموا و سلام دادند این واو ضمیر جمع مذکر است
یعنی برمیگردد به چی؟ اصحاب. و سلام دادن اصحابش یعنی رفیقای عمر علیه بر وی، یعنی بر عمر. این هی ضمیر برمیگرده به عمر، علیه یعنی بر عمر. پس این هست حوار و گفتگوی درس 43 و در اینجا درس 43 رو به آخر میرسونم. تا درس آینده یک و یک شما رو به الله تبارک و تعالی میسپارم. هر کجایی که باشید سلامت و موفق و مؤید باشید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.